ژئوپلیتیک جهان اسلام، چالش‌ها و فرصت‌ها در قرن حاضر. 57 کشور عضو سازمان کنفرانس اسلامی با برخوردار بودن از قلمرو جغرافیایی وسیع که بدنه اصلی آن به شکل مستطیلی از کرانه‌های اقیانوس اطلس و شمال آفریقا تا خاورمیانه و جنوب غرب آسیا و کشورهای آسیای مرکزی و جنوب شرق آسیا، بخش عمده‌ای از قاره آسیا و آفریقا و بخشی از اروپا را شامل می شود، با جمعیتی حدود 1,600,000,000 نفر و داشتن قدرت تأثیرگذاری در معادلات اقتصادی، سیاسی، فرهنگی و امنیتی نظام جهانی در قرن حاضر، قرن 21 از یک موقعیت و وزن ژئوپلیتیکی بسیار بالا برای ارتقا و دستیابی به یک بلوک قدرت جهانی در ساختار نظم نوین جهانی در قرن 21 برخوردار است. از چالش‌های داخلی کشورهای اسلامی میتوان به 1. تعارض میان استبداد و دموکراسی، مردم سالاری، بین ملت‌ها و برخی از حاکمان، حاکمیت غیر دموکراتیک و طویل المدت در برخی از کشورها. 2. اختلافات مرزی و اراضی با همسایگان. 3. وجود مناقشات قومی و مذهبی و جدایی طلبی. 4. نرخ رشد بالای جمعیت، کم سوادی و ناتوانی در تولید علم و دستیابی به فناوری‌های جدید. 5. فقر و نابرابری اجتماعی، عدم توسعه یافتگی در برخی کشورها و فرار مرزها اشاره کرد. همچنین چالش‌های خارجی کشورهای اسلامی در 1. وابستگی عده‌ای از حکومت‌های کشورهای اسلامی به قدرت‌های بیگانه، ضعف استقلال سیاسی و اقتصادی. 2. اشغال نظامی برخی از کشورها توسط بیگانگان. 3. وجود مناطق بحرانی بین کشورها و خطر منازعات غیر نظامی در برخی از کشورها. و 4. ضعف ثبات سیاسی و وجود شاخص‌های دولت‌های ناپایدار در برخی از کشورها می‌توان دید. فرصت‌های بسیار پیش روی کشورهای اسلامی جهان عضو سازمان کنفرانس اسلامی میباشد که میتوان به 1. موقعیت جغرافیایی مناسب. 2. موقعیت و وزن برتر ژئوپلیتیکی کشورهای اسلامی. 3. موقعیت ژئواستراتژیکی کشورهای اسلامی. 4. موقعیت ژئوکالچر جهان اسلام. و 5. موقعیت ژئواکونومیکی جهان اسلام اشاره کرد. 3. موقعیت ژئواستراتژیکی کشورهای اسلامی، وجود گذرگاه‌های عبور اجباری یا تنگه‌های استراتژیک که کلیه نقل و انتقالات دریایی، تجاری، نظامی از این گذرگاه‌ها و گلوگاه‌ها صورت می‌گیرد که از امتیازات کشورهای مسلمان میباشد و میتوان به طور خلاصه موارد زیر را نام برد. تنگه مالاکا که رابطه میان دو اقیانوس کبیر و هند را برقرار می‌کند. تنگه باب المندب که خط سیر بزرگترین کشتی‌های تجارتی شرق و غرب در اقیانوس هند و دریای سرخ است. کانال سوئز که رابطه بین اقیانوس هند و دریای مدیترانه میباشد. تنگه جبل الطارق که مدیترانه را به اقیانوس اطلس وصل می‌کند. تنگه های بوسفور و داردانل که در مسیر پیوند دریای سیاه به دریای مدیترانه قرار دارند و تنگه هرمز که خلیج فارس را به اقیانوس هند متصل می‌سازد و روزانه حدود 17 میلیون بشکه نفت از آن عبور می‌کند. 4. موقعیت ژئوکالچر جهان اسلام، جمعیت 1.6 میلیارد نفری جهان اسلام دارای یک فرهنگ عبادی الهی بر اساس یک خدا، یک کتاب، قرآن کریم، یک پیامبر، یک قبلگاه، عبادات و مراسم مشترک، حج، نماز، روزه و جهاد دفاعی هستند. 5. موقعیت ژئواکونومیک کشورهای اسلامی، درصد صادرات کشورهای اسلامی به یکدیگر نسبت به کل صادرات آنها 12.4% است و 88% مبقی به اروپا و آمریکا است. سهم واردات کشورهای اسلامی از یکدیگر نسبت به کل واردات 15.9% است. از مجموع حجم معادلات تجاری کشورهای اسلامی تنها 14% آن در میان خود این کشورها می باشد و
شرکای عمده تجاری کشورهای اسلامی قریب به اتفاق کشورهای غیر اسلامی هستند. موقعیت ژئواکونومیک کشورهای اسلامی: ذخایر اثبات شده نفت و گاز تا سال 2005 میلادی. 1. نفت. مجموع کشورهای اسلامی با داشتن حدود 75% نفت خام جهان، یعنی 901.1 میلیارد بشکه نفت خام و تولید روزانه 37 میلیون بشکه نفت. 2. گاز. داشتن 57% ذخایر اثبات شده جهان با حجم 101 تریلیون متر مکعب و تولید سالیانه 769.1 میلیارد متر مکعب دارای بالاترین ذخایر اثبات شده نفت و گاز جهان می باشند. نتیجه گیری: دولت ملت‌های 57 کشور اسلامی جهان با داشتن عوامل توانمندساز در مقیاس جهانی همچون موقعیت جغرافیایی مناسب، موقعیت برتر ژئوپلیتیکی، موقعیت ژئواستراتژیکی، موقعیت ژئوکالچر، ظرفیت‌های ژئواکونومیکی و بهره‌مندی از شبکه ارتباطات جهانی و داشتن ایدئولوژی برونگرا با قابلیت طرح آرمان‌های جهانی همچون صلح، امنیت و عدالت جهانی برای بشریت و برون رفت از چالش‌های داخلی و خارجی و با درک راهبردی از فرصت‌ها و چالش‌ها برای دسترسی به منافع و مصالح مشترک و پیشرفت و عدالت در کشورهای اسلامی و مقابله با تهدیدها و چالش‌های مشترک و طی کردن فرآیند همگرایی، ظرفیت و قابلیت تشکیل قطب بزرگ قدرت در قرن حاضر را دارا می‌باشند و برای دستیابی به این هدف آرمانی وجود 3 عامل راهبردی تعیین کننده و سرنوشت ساز است. 1. لزوم وجود یک یا چند رهبر قدرتمند، مصلح و شجاع در مقابل قدرت‌های ظالم و دارای محبوبیت و مقبولیت بین همه ملت‌های اسلامی نظیر حضرت امام خمینی رحمت الله علیه و مقام معظم رهبری حضرت آیت الله العظمی خامنه‌ای مد ظله العالی. 2. ضرورت وجود چند دولت قدرتمند به عنوان دولت‌های محور. و 3. لزوم ایجاد سازمان‌ها و نهادهای فراگیر منطقه‌ای، قاره‌ای و جهانی شامل سیاسی، فرهنگی، اقتصادی، دفاعی و امنیتی برای طی کردن فرآیند همگرایی و وحدت جهان اسلام و تشکیل قطب بزرگ قدرت در قرن حاضر.